شورشیان پی‌کی‌کی که ترکیه، ایالات متحده و اتحادیه اروپایی آنان را دهشت افغان میپندارند، در کوههای گندل در سرحد با عراق آموزش می‌یابند. صدای آمریکا این تصاویر نادر را در شرق ترکیه به دست آورده است. حزب کارگر یا پی‌کی‌کی کردستان و منظور به دست آوردن استقلال از ترکیه 27 سال جنگ گوریلایی را متحمل گردیده است. عبدالله اوجلان، رهبر زندانی کردها، هشدار داده در صورتی که حکومت تا تاریخ 15 جون به میز مذاکره ننشیند، این گروه مجدداً به جنگ مسلحانه آغاز خواهد کرد. در این جنگ تا کنون 40,000 تن که بیشتر آن غیر نظامیان بودند، تلف گردیده است. این یک مسئله داغ است که هنوز هم سیاست ترکیه را تحت الشعاع قرار داده است. با دنبال انتخابات روز یکشنبه در ترکیه، احزاب طرفدار کردها از برنده شدن کرسی‌های بیشتر در پارلمان که به 36 می‌رسد تجلیل به عمل آوردند و مسئله کردها را در اولویت اجندایشان قرار خواهند داد. یکی از این اعضای پارلمان، سیری سوریا اوندور، یک فیلمساز مشهور در استانبول است. ترکیه‌نین یینی بیر یاقلاشیمی دیم. حکومت هر کسی را که بخش از جنبش آزادی خواهی کرد هاست دهشت افغان قلمداد میکند. من مشخصا مخالف کشتار و جنگ هستم و آرزو دارم که این همه خاتمه یابد. هر دو جناح باید به جنگ خاتمه دهند و یک راه حل صلح آمیز را بیابند. اوندور میگوید مسئله زبان محور این جنگ برای خود مختاری است. کلکتیو هیچ بیر حق آنچه ما میخواهیم تحصیل در زبان خود ماست، تحصیل در زبان مادری ما. اگر تحصیل در زبان مادری ما نباشد، پس برابری و مساوات وجود ندارد. در دیاربکر جشنها به خشونت میان مظاهره کنندگان کردی و پلیس مبدل شد، ولی در این شهر غربی این صحنه آشناست و تقریبا هر هفته به وقوع میپیوندد. این تصاویر در اوایل امسال در دیار بکر ثبت گردیده است. مدافع حقوق بشر کردی مقامات را به اذیت و هدف قرار دادن فعالین حقوقی متهم می کند. Just imagine, all generations learned that we are Turks. تصور کنید که تمام نسل ها از مکاتب ابتدایی این را آموختند که ما ترک هستیم. عملیه اجتماعی سازی بر اساس یکرنگی جامعه بعد از پارچه شدن امپراتوری عثمانی به وجود آمد. اما کردها نشان دادند که این عملیه مؤثر نیست و کردها می خواهند که کرد باشند. رجب طیب اردوغان که برای بار سوم برنده انتخابات روز یکشنبه شناخته شد، آرزو دارد که این احساسات خاموش کننده برای آرام ساختن نارامی های در حال افزایش میان کردها کافی خواهد بود. رهبری ترکیه با قیام های مردمی در جهان عرب که از سوریه به دروازه ترکیه رسیده و یادآوری از خطرات ناشی از برگشت جنگ به این کشور نیاز ندارد. برشنا و مرخیل، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن.